امیرالمومنین فرمود هر کی افطار بده قدیر انگار 100,000 پیغمبر افطاری داده. ثواب چنین اطعامی برای هیچ یک از مواقع دیگر نیست. میفرماد یه طعام بدی به کسی این ثوابو داره. ببین اگر چند تا طعام بدی چقدر ثواب داره. زشته برای ما عاشورا شلوغ میکنیم قدیر شلوغ نکنیم. هیچ کس نباید خونه غذا بخوره قدیر. از بس همه دارن غذا میدن. کل کشور باید اینجور بشه. چرا از امیرالمومنین کم میگذاریم؟ حتما باید تو قدیر هم چند تا سرجدا داشتیم تا ما بلند شیم حرکتی بکنیم. زشته برای شیعه قدیر غذا نده. برو تو خونه غذا درست بکن بده به در همسایه بگه چی شده؟ مسافر داشتید؟ چی داشتید؟ میگن نظر قدیره. زشته برای شیعه قدیر غذا نده.